خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. در خدمت محمد نازنین هم هستیم، نماینده بازنشستگان محترم. سوالات شما نازنینان مخصوص بازنشسته ها جمع‌آوری شده. محمد عزیزم در این ویدئوی آموزشی از بنده میخواد این سوالات رو بپرسه و بنده به عنوان برادر کوچک شما در زمینه مالی خدمت شما راهنمایی‌های بسیار بسیار مؤثر و مفیدی رو تقدیم حضورتون بکنم. خیلی مهمه که این ویدئوی آموزشی رو نوجوانا و جوونا ببینن که مشکل بازنشسته ها رو در زمان بازنشستگی نداشته باشن. در زمان نوجوانی و جوانی برای دوران بازنشستگی خودشون برنامه داشته باشن تا این گونه مسائل مالی براشون رفع بشه. همراه محمد نازنینم هستیم. خوشحالم اینجام دکتر جان. عزیز دلم، این افتخار ماست. دکتر جان، سوالی که پرسیدن حالا این هفته در خصوص بازنشسته ها بوده بیشتر. سوال خیلی مهمی که اکثرشون پرسیده بودن این هستش که ما دارایی داریم ولی درآمدمون ماهانه به صورتی نیستش که بتونیم سرمایه گذاری بکنیم یا خرج و مخارجی که داریم رو دقیقاً برآورد بکنیم و سوالشون بود که چطوری ما الان میتونیم توی این شرایط، حالا با توجه به اینکه سنمون همه ذره رفته بالاتر، کسب درآمد بیشتر بکنیم یا بتونیم درآمدی که داریم رو روی سرمایه گذاریش فعالیت بکنیم. محمد جان، خیلی جالب خدمت عرض بکنم که همین امروز یه آقای 55 ساله پیام داده بود به بنده که من این دارایی‌ها رو دارم، این زمین رو دارم، این ویلا رو دارم، این خونه رو دارم، اطراف تهران این شکلیه، این مایملک رو دارم، اما کار دیگه ندارم، حقوق بازنشستگی کفاف نمیده و نیازمند این هستم که این دارایی‌ها رو تبدیل به یک دارایی بکنم که جریان نقدینگی برای من ایجاد بکنه. براش توصیه‌های خیلی خوبی کردم، اگر تو اون زمینه عمل بکنه نتیجه میگیره. چند تا نکته مهم رو به این بزرگوار عرض کردم. تو این ویدئوی آموزشی میخوام خدمت شما نازنینان هم تاکید بکنم. نکته مهم اول، وقتی ما میخوایم سرمایه گذاری بکنیم باید این نکته رو داشته باشیم که ما دو مدل سرمایه گذاری میتونیم انجام بدیم. یه مدل سرمایه گذاری روی دارایی هایی هستش که رشد ارزش زیادی رو تجربه میکنن. خب ما آموزش مالی خیلی خوبی رو تقدیم بزرگواران کردیم. بزرگواران اگر پیگیر مسائل آموزشی ما باشن، این خطکش از طلاتر هستش رو دستشونه. یعنی دنبال این هستن که آقا من برم نقره سرمایه گذاری بکنم. چرا؟ چون بازدهیش از طلا بهتره. سهام سرمایه گذاری بکنم. چرا؟ چون این سهم پالایشگاهی مثلا شراز 20000 میلیاردی از طلا بهتره. زمین تو شمال کشور سرمایه گذاری بکنم چون این زمین از طلا بهتره. پس یه دسته از سرمایه گذاری‌های ما در چارچوب این هستش که رشد اینا از طلا بالاتره، پس برای ما به عنوان یک کیس سرمایه گذاری جذاب. این یه مدل سرمایه گذاریه که اکثر افراد این مدل سرمایه گذاری‌ها رو دنبالش. میگه آقا بیت کوین رشد بالاتری از طلا داشته، گزینه خیلی خوبیه. ساعت رولکس رشد بالاتری از طلا داشته، گزینه خیلی خوبیه. هر چیزی که رشد بالاتر از طلا داشته باشه به عنوان یک گزینه سرمایه گذاری جذاب مطرح میشه. اما این سرمایه گذاری به قصد اینه که من اینو بخرم 1 میلیون بشه 2 میلیون. مدل دوم سرمایه گذاری که خیلی مهمه که هر کسی باید تو دستور کارش باشه اینه که یه دارایی رو بخره به قصد اینکه درآمد براش داشته باشه. یعنی یه سری از دارایی ها برای ما جریانات نقدی درآمدی ایجاد میکنن. مثلا بنده میرم سهام سیمان صوفیان رو خریداری میکنم رو رقم 10,000 میلیارد تومان. این شرکت سالی 2000 تا 2300 میلیارد تومان تقسیم سود داره. حالا اگر بنده مثلا 1 میلیارد تومان خریداری کردم و 2300 میلیارد تومان تقسیم سود کرده، سال اول 230 میلیون تومان درآمد سود سهام دارم. پس تقسیم بر 12 ماهی 19 میلیون درآمد برای من ایجاد میکنه. پس من با خرید شرکت سیمان صوفیان به مبلغ 1 میلیارد تومان ماهی 19 میلیون سود سهام دارم میگیرم. وارد بازار بورس شدم ولی کاری با نوساناتش ندارم. برای من عملکرد شرکت مهمه که سر سال میشه اون تقسیم سود رو انجام بده، سود سهام به حساب من واریز بشه. همین امروز برای شرکت حمل و نقدی برای بنده سود سهام واریز شد. خب این خیلی لذت بخشه. یه دارایی خریدم، درآمد داره برام ایجاد میکنه، سود میگیرم. میگیم آقا به جایی که هی طلا بخری جمع بکنی، بیا دنبال کارخونه طلا، بیا فزر یه گزینه خیلی خوبیه، فزر رو بخر،
الان مثلا بچه عمدتاً رو 12,000 میلیارد تومان خریدنش، خب رفته مجموعه از 3340 میلیارد تومان تقسیم کرده. خیلی تقسیم سودش خوب بوده برای بچه‌ها سال اول. یعنی هر کسی 1 میلیارد تومان خریده 280 میلیون سود سهام گرفته. خود 280 میلیون تومان تقریبا ماهی 23 میلیون و 500 هزار تومان سود سهام براشون درست کرده. یعنی اگر یه نفر 5 میلیارد تومان سرمایه گذاری کرده، ماهی 120 میلیون تومان سود سهام گرفته. خب اینو ما بهش میگیم آزادی و استقلال مالی. پس نوجوانا و جوونا از الان به فکر این باشن که در طبقه سرمایه گذاری رو تحصیل دارایی‌های ارزشمند، دارایی‌هایی رو بخرن که جریان نقدینگی ایجاد بکنه، درآمد ایجاد بکنه. اون میزان درآمده وقتی به میزان هزینه میشه، ما اصطلاحاً بهش میگیم طرف فاینانشیال فریدام رسیده، به آزادی مالی رسیده، به استقلال مالی رسیده، بازنشستگی رو میتونه تجربه بکنه. یعنی دیگه واقعا از این لحظه بعد مهم نیستش که شما به خاطر درآمد بخوای کار کنی، اون کار واقعا دوست داری که داری انجام میدی. خب این لحظه خیلی قشنگه و یکی از لحظه‌های موفقیت آمیز هر کسی تو زندگیشه. بدیهیه قبلش باید میزان هزینه شما به صورت سالانه مشخص بشه. بگی آقا من ماهی 50 میلیون خرجمه، پس سالی 600 میلیونه. ماهی 65 تومن خرجمه، سالی 780 میلیون هزینه‌مه. ماهی 70 تومن خرجمه، با توجه به تعداد فرزندانم و ساختار سالی 840 میلیون نیاز دارم. خب بیا حالا یه شرکت سود نقدی محور صنعت خوب شسته رفته مرتب پیدا بکن با یه ریت آف ریترن جذاب، مثلا یه پی به دی 4.5 بهت بده، شما با 4 میلیارد تومان این کارو میتونی انجام بدی. پس علت این که افراد میان آموزش بازار بورس رو میبینن و وارد بازار بورس میشون اینه عزیز من، نه اینکه مثل هر چیزی بیاد یه چیز بخره 2010 گرون بشه بخواد بفروشه. دیدگاه تو در خصوص بورس درست بکن. بازار سرمایه همچین محلیه که 700 تا شرکت 70 تاش یه همچین ویژگی داره. خب این یه حسنه. چرا؟ به خاطر اینکه شما اگه 4 میلیارد تومان بخوای بری ملک بخری بدی درآمد اجاره، یه همچین اجاره‌ای بهت نمیده که. کسی رو ملک 4 میلیارد تومانی نمیتونه سالی 700 میلیون تومان اجاره بگیره که. ولی یه شخص با 4 میلیارد تومان خرید سهام میتواند 700 میلیون تومان سود سهام بگیره. پس طرفی که اومده تو بازار بورس دنبال این موضوعه. حالا بعضی از افراد میرن سوله میخرن، مشارکت میکنن با کسی که میخواد از سوله استفاده بکنه. میبینیم تو فرم پرسشنامه مالی ارسال میشه، آقای خودسوانی من سوله دارم، ماهی 35 تومن، 40 تومن، 70 تومن، 60 تومن دارم درآمد اجاره میگیرم که رسما اجاره نیست، شراکت با اون شخصی هستش که داره اونجا زحمت میکشه و کسب و کار رو انداخته و ارزش افزوده ایجاد میکنه. خب این خیلی سرمایه گذاری خوبیه. بعضیا میبینیم ملک خریدن دادن اجاره، درآمد اجاره دریافت میکنن، سرمایه گذاری بدی نیست. بعضیا زمین میگیرن مشارکت میکنن با کشاورز، بعضیا زمین میگیرن باغ میگیرن مشارکت میکنن با باغدار. خب اینا همه سرمایه گذاریایی هستش که جریان درآمدی ایجاد میکنیم. ولی طلا رو وقتی بخری هرچی نگهش داری، یکی این که همون میزان یه سکه طلا تا 1000 سال دیگه میمونه و شما نمیتونی ازش منتفع بشی مگر بخوای بفروشیش. پس دو دسته سرمایه گذاری داری. یک دسته سرمایه گذاری که رشد سود سرمایه به شما میده، سود نقدی به شما میده. تمرکزتون رو سرمایه گذاریایی باشه که سود نقدی به شما بده. حالا چه کسب و کار باشه، چه شراکت باشه، چه خرید سهام باشه، چه خرید سوله باشه، هر کسب و کاری به هر نحوی به هر مدلی، در واقع دارایی باشه که کار کنه واقعا برای شما و درآمد برای شما واریز بکنه. حالا سهام ذاتاً به این گونه سالی یه بار واریز میکنه، ایرادی نداره. سوله نه، ماهانه واریز میکنه، اجاره ماهانه برای شما واریز میکنه. ولی سهام سالی یه بار فعلا در کشور ما به این صورته، ایراد نداره. سالی یه بار میگیری میذاری توی بانک، هر ماه سودش هم میگیری، هر ماه مبلغ خاصی ازش مصرف میکنی. نکته بعدی که وجود داره این هستش که این کار رو به صورت عملی بخوای انجام بدی محمد، مشکلت فقط پول نیست. ببین مثلا الان افراد میان اینجا، مثلا همین بزرگوار 55 سالشه، حجت عزیزم، خب میای خودسوانی من 15 میلیارد تومان دارم، شما برای من یه سبد بشی من بازنشست بشم برم. من الان در حال حاضر میتوانم بهش بگم که حجت جان بیا این 6 تا سهمو بگیر، این 6 تا سهمو که بگیری مثلا میانگین پی به دی 4.5 هم که بهت بده، سالی 3 و 300 3 و 200 سود سهام میگیری، تقریبا برات میفته ماهی مثلا 280 میلیون.
ولی این که این شرکت ها که الان خوب میمونه رو که من نمیدونم که، یعنی آینده اینا بهتر میشن، بدتر میشن، عالی میشن، افتضاح میشن، اینو من نمیدونم. این باید رصد بشه، بررسی بشه. ما شرکت تکنولوژی محور داشتیم که اگر این شرکت در یک کشور توسعه یافته بود واقعا خریدش محال بود، الان 90% ریخت. اصلا اعلام ورشکستگی کرده توی کدال، اطلاعیه داده آقا سهامدارا اعلام ورشکستگی داریم میکنیم، ما به زودی از بازار فرابورس میریم تو بازار زرد، بعد میریم نارنجی، بعد میریم قرمز، بعدم خداحافظ. خب پس ما توی مومنتوم اقتصادی داریم کار میکنیم که مثل هر چیزی تو طبیعت باید رصد و بررسی بشه. یه رفیق، یه آدم، یه شریک تا یه لحظه خوبه، بعد میتونه حد ذره بنیادی فعال بکنه، میتونه دیگه خوب نباشه. یه رفیق دارم تو بازار، زنگ که بهش میزنم باهاش صحبت میکنم، یه گوشه بازار زنگ میخوره، میگه بردیا جان یه دقیقه ببخش، میگه مثلا آقای فلانی زنگ زده میخوام از آقای بهمانی یه جنس بخرم، اطمینانت هست؟ میگه تا همین لحظه این اعتبار داشته. شرکت ها هم همینن، تا همین لحظه اعتبار داشتن، که از این به بعدش اعتبار داره یا نه نمیشه پیش بینی کرد، چون مربوط به آینده است. پس شما باید دانششو داشته باشی این کارو بکنی، سوادشو داشته باشی، تجربهشو داشته باشی، مهارتشو داشته باشی. مسئله ایجاد درآمد غیر فعالیت اقتصادی کردن، درآمد غیر فعال یا پسیو اینکام، صرفا مسئله پول داشتن نیست. بچه‌هایی که ما افتخار داریم خدمتشون هستیم بهشون میگیم آقا شما 6 ماه تا 1 سال باید دوره مستر فایس رو بخونی، کانال جامعه بررسی سهامو بخونی، دوره فلمو بخونی، هر سوالی مشکل داشتی برای بنده بفرستی تا راه بیفتی. این یه آمپول نداره، یه قرص نداره، یه راه حل کوتاه مدت نداره. و با توجه به وسعت تعداد زیاد عزیزانی که ما افتخار داریم خدمتشون هستیم و این مجموعه کلا فعالیت آموزشی داره انجام میده، نشدنیه برای تک تک افراد سبد ارسال بشه، سبد پیشنهادی، بعد تک تک افراد اصلاحاتش هم اصلا نشدنیه. یعنی تو اسکیل کار کردن ما توی بالای 10,000 نفر این کار واقعا نشدنیه و اصلا هدف انگیزه‌ای برای این کار ما نداریم. لذت هم از این کار نمیبریم. عشق ما هم این کار نیست. عشق ما آموزش، عشق ما انتقال تجربه و دانشه و تنها خدمتی که صورت میگیره آموزشه. تمام این خدمات در قالب مشاوره و به صورت رایگان خدمت رسانی میشه در جهت انگیزه آموزشی. پس این که فکر کنید پولتون رو بدید به سبدگردان، یک کیس همین امروز داشتیم 7 میلیاردش رو سال 99 داده به سبدگردان، کرده 2 میلیارد. افراد بودن پولشون رو دادن به طلا فروش باهاش کار بکنه، متاسفانه ورشکست شده، اعلام ورشکست. افراد بودن رفتن با یه سازنده شرکت کردن، سازنده اعلام ورشکستگی کرد. ریسکش داره، این نیستش. بله افرادی هم هستن که سبدگردان دادن سود کردن، طلا فروش دادن شرکت کردن سود کرد، سازنده هم دادن سود کرد، ولی ریسک داره. خودت که انجام بدی ریسکش به حداقل ممکن میرسه و این ریسکو دیگه نداره. پس یه آدم بازنشسته، یک، قبل از اینکه بازنشستگی کامل بخواد اتفاق بیفته، دانش، تجربه، مهارتش رو زیاد بکن. دو، هر آدمی برای هر برهه زندگیش یه برنامه داشته باشه. چقدر قشنگه آدم یه دفتر کار برای خودش درست بکنه، دوران بازنشستگی با 4 تا رفیق همفکرش که توی بازار دارن فعالیت میکنن بیان اونجا بشینه، گپ بزنه، صحبت کنه، تحلیل کنه، بررسی کنه، کیف کنه. بازار مالی حسش اینه که یه لپتاپ و یه اینترنت کافیت، هر کجا هم دلت میخواد میتونی بری. اصلا بازنشستگی دوست داری بری شما برو شما زندگی کن، کارتو میتونی تو بورس انجام بدی. بورس یه مزیتی که داره، یکی میزان ریترنی که میگیری به نسبت مبلغ سرمایه گذاری جذابه، یکی هیچ کسی رو نیاز نیست ببینی، دومی که مسئله مالیاتی برات نداره، سومی که فارغ از سودم و زیان، طرف بی سود و بی زیان که منم، واقعا فارغ از زمان و مکان میشی. مثل نظریه نسبیت انیشتین، اصلا دیگه برات مهم نیست زمان کیه و مکان کجاست، چون با اینترنت و لپتاپ کارت راه میفته. خب خیلی مزیت داره، خیلی جذابه و برای بازنشستگی هم برای نوجوان هم برای جوان عالیه. کجا ما به مشکل میخوریم معمولا؟ اونجا به مشکل میخوریم که یه عزیز دل من 55 سال مدیر بوده، هیئت مدیره بوده، پست و مقام بالایی داشته، طرز تفکرش سرمایه گذاری نیست، تا حالا ضرر رو ندیده، تا حالا نوسان رو ندیده. امروز صبح یه آقایی بود توی استخر، من افتخار دارم اینجا با هم دیگه ورزش میکنیم، گفت آقای خسروانی من خیلی ترسیدم ولی بر ترسم غلبه کردم و به توصیه شما عمل کردم، دیروز 30 میلیون سود کردم. گفتم این شکلی نگاه نکن، این شکلی نگاه نکن. 67 سالشه، خیلی هم
عالی ورزش میکنه. گفتم اینجوری نگاه نکن که دیروز 30 میلیون سود کردی مثلا امروز دوباره 2 میلیون منفی شدی، فردا 4 میلیون چی شد. چه روند ببین، این روزانه چرتکه انداز ببین چی شد چی نشد. ببین ذهنیت باید ذهنیت یه سرمایه‌گذار باشه واقعا. ذهنیت یه کسی که کاسبه وقتی بخواد بشه یه سرمایه گذار تو بازار مالی خیلی سخته، چون کاسب قیمت جنسش هست خودشه، ولی یه سرمایه گذار قیمت جنسش رو بازار تعیین میکنه. زمان فروش جنس توسط کاسب تعیین میشه، زمان فروش سهام هم توسط یه سرمایه گذار تعیین میشه، اما قیمت چه هر روز بازار تعیین میکنه نه کاسب. برای کسی که شغل آزاد داشته بیاد وارد سرمایه گذاری بشه واقعا دنیاش سخته. کارمند بوده بخواد بیاد تو وادی سرمایه گذاری واقعا براش سخته. میگه خب من مثلا حقوقم ماهی 40 میلیون 50 میلیونه، یه نوسان داده 80 میلیون منفی شدم. میگه او یه ماه نکنه اصلا این دنیاش یه چیز دیگه است. پس علت این که ما اصلا مجبور شدیم بنا به نیازی که بچه‌ها داشتن دوره آموزشی افل ما آموزش دادیم اینه که رو بود روانشناسیشون کار کردیم. هی گفتیم آقا عینکی کتاب آموزشی رو بذار کنار، این عینکی که بهت میدیم رو بزن، دنیا رو این شکلی ببین، عادتاتو بیا تغییر بده، جهان بینیتو تغییر بده. زمان سرمایه گذاری مناسب زمان داشتن نقدینگی نیست، زمان ارزنده بودن دارایی. لجبازی نباید بکنی، عادت منفی رو باید بذاری کنار. وقتی به جسمت ذهنت عالی باشه اون موقع باید تصمیم بگیری، نباید در شرایطی که شرایط سختت بیای تصمیم بگیری. از روی مستاصل شدن اینجا رو به عنوان یه راه میونبر نبین. اینجا بازاریه که تصمیم شما مهمه، بدو شما و ساعت کاری شما اینجا مهم نیست. فکر نکن 18 ساعت بشین زل بزنی به بازار نتیجه میگیری. شما اصلا بازار رو نگاه نکن، 5 ساعت بشین تحلیل کن، یه دکمه بزن، یه تصمیم بگیر، موفق شدی. به تایم نگاه کردن قیمت ها نیست، به تایم محاسبه کردن ارزش هاست. اینو بنویسید بعداً به یادگار از من داشته باشید. کسی تو این بازارها موفقه که ارزش ها رو بدونه. خود شما یه عمر دنبال ارزش ها نبودی اصلا، پس باید مدل های ارزش گذاری رو یاد بگیری، باید ارزش های واقعی رو بتونی شناسایی بکنی، باید نوسانات رو بدونی، اقتصاد کلان، اقتصاد خرد، تحلیل مالی شرکت ها، صنایع، زنجیره ارزش. اصلا دیدگاهت باید بشه مثل یه سرمایه گذار. خب پس این تغییر دیدگاه و تغییر نگاه خیلی سخت. ولی خب بهت بگم واقعا بعضیا هستن، ما الان همایون عزیزم سن 84 سالگی، رضای عزیزم تو 81 سالگی، کیف میکنه آدم. یعنی 3 سال نشستن شبانه روز، انقدر زحمت کشیدن، واقعا آدمای باسوادی هستن. خیلی از بچه‌ها هستن تشریف آوردن، افتخار داریم با بچه‌هاشون دارن میبینن چقدر دوره آموزشی براشون جذاب شده، فرزندشون نوجوانه افتاده تو غلطک، خودشون دارن میبینن. خب خیلی قشنگه، با هم تحلیل میکنن، دیدگاه متفاوت میدن، نقد میکنن، بررسی میکنن. خب خیلی قشنگ. ولی واقعا بعضیا سختشون میشه و انگار که گویی که نمیتونن گوش بدن به حرف ما، انگار که خب مطالعه کردن، نشستن، جزوه نوشتن، کاغذ نوشتن، بعد از 30 سال دوران تحصیل فاصله گرفته، حالا میخواد دوره دانشجو بشه، پس سخته. پس یادتون باشه همیشه دانشجو باشید، همیشه قائم به یادگیری باشید، همیشه رو خودتون سرمایه گذاری بکنید. کتاب خوب، کلاس خوب، معلم خوب، مشاور خوب، مربی خوب بی نهایت داشته باشید. بهترین سرمایه گذاریه. و یادتون نره سرمایه گذاری در همه ابعاد قشنگه. فقط مسائل مالی نیستش که شما وقتی میخوای به سن بازنشستگی برسی، این برای نوجوان و جوونه است. سرمایه گذاری رابطه عاطفیش داشته باشه، یه رابطه عاطفی قشنگ با همسرش داشته باشه، سرمایه گذاری رابطه قشنگ با فرزندش داشته باشه، با خانواده‌اش، یه رفیق خوب، چند تا رفیق خوب، سرمایه گذاری رو دوستی پایدار و درست، رفاقت‌های درست، شراکتش، کارش، شغلش، مهارتش، حرفش، جسمش، ورزشش، 4 تا ورزش خوب، 4 تا تغذیه درست، ذهن درست، مطالعه کتاب، سرمایه گذاری هم مهمتر روی معنویت خودت، روی رابطه خودت با خدای خودت. اینا همه باید همزمان انجام بشه تا اثر این تحصیل، این دارایی، این سرمایه گذاری هر روز تو زندگی جاری باشه. همسرت راضی باشه، فرزندت راضی باشه، دوستت راضی باشه، محل کارت ازت راضی باشن، جامعه ازت راضی باشه، خدای خودت ازت راضی باشه، خودت پیش خودت از خودت راضی باشی، پیش وجدان خودت. سرمایه گذاری رو اعتبار، چیزایی که انقدر بزرگن ترازو یا خطکش براش پیدا نشده بتونه بسنجتش، بتونه حجمش رو پیدا بکنه، اینا خیلی ارزشمنده.
پس یه نفر وقتی بازنشسته میشه از تمام ابعاد زندگی به معنای واقعی باید بازنشست بشه، تو تمام زمینه ها باید به مراحل بسیار موفقش رسیده باشه که از نظر بنده وقتی شما تو هر زمینه سرمایه گذاری زیاد میکنی و این مراحل موفقیت رو طی میکنی وارد مرحله بعدی میشی. وقتی شما تو سرمایه گذاری تو مسائل مالی خیلی موفق میشی به اینجا میرسی که آخر دلت میخواد هی ببخشی. چرا؟ چون مراتب موفقیتی که طی میکنی برای هر برهه زندگیت که برنامه داری، مرحله بازنشستگی مرحله استفاده کردن از زندگیته، نتیجه استراحت کردن و دیدن تمام تلاشاته و دستاوردهایی هستش که شاید بنا به زمانی که برای خودم صرف کردم، محوریت سرمایه گذاری که برای خودم بوده، الان دیگه از خودم برداشته بشه، چون به پله های درجات بالای موفقیت مخصوصا در درجات معنوی رسیدم. حالا میخوام برای خدای کاری انجام بدم. خب خدا که نیاز نداره براش کاری انجام بدی، پس برای بنده خدای کاری انجام بدم، چون خدا خیلی خوشحال میشه وقتی برای بندش کاری انجام میدی. پس محوریت از خود من برداشته میشود برای سرمایه گذاری روی دیگران، کمک به دیگران، کار خیر، مؤسسه خیریه، آموزش عالی درجه یک رایگان، هر خدمتی، هر کاری، هر چیزی برای دیگران. دیگه کم کم باید وارد این مرحله بشه که دیگه بگذره، دیگه ببخشه، دیگه بکنه، دیگه بیخود بشه. بیخود شدن به معنای اینه که وابستگیشو از خودش برداره و واقعا آزاد بشه، نه رها پیدا بکنه، واقعا رهایی رو هم از خودش هم از هر چیزی که واقعا به دست آورده تجربه بکنه. در واقع نظر بنده موفقیت محوریت خودتونه، رسیدن به موفقیت، بی خود شدن از خودتونه و رسیدن به عدمه، بخشیدن هر آن چیزی هستش که به دست آوردید. حالا تو زمینه مالی 6 ماه تا 1 سال زمان میذاری تو مجموعه آموزشی روز بورس بازی رو یاد میگیری، 2 ماه زمان میذاری آموزش طلا و نقره و ارز و نوسانگیری و ایناشو یاد میگیری. کسی بله بتونه طلا بخره، به موقع بفروشه، به موقع بخره، دوباره حجم طلاش زیاد بکنه، خب برده، موفق شده. ما الان افتخار داریم بچه‌هایی که تشریف آوردن تو دوره فرهنگ زیبایی داشتن دکتر مالی جا انداختیم، گفتیم آقا سکه 60 میلیونی بخر ثبت نام کن، الان 92 تومن بفروش، الان برو 83 تومن سکه ثبت نام کن، 92 تومن تا 83 تومن 9 تومن رو هر سکه سود کردی، 10 تا سکه نوشی 90 میلیون سود کردی، مبارکت باشه. این سودم بانک مرکزی بهت داده، من ندادم، مبارکت باشه. فقط ما 2 تا 4 تای مالیشو انجام دادیم، تو این تعداد سکه محدودیت مالیاتی هم نمیخوری، هیچ مشکلی هم نداشتی، فقط زحمت کشیدی، واریز کردی، رفتی تحویل گرفتی، فروختی، دوباره واریز کردی. همین. طلا رسیده به بالای دلار بالای 105 تومن اصلاح داده، سیو سود کردی 25% ریخته، دوباره خریدیم سال 403. خب از نوسانگیریش بهره مند شدی، رفتی سرمایه گذاری رو نقره یاد گرفتی، 43 میلیون نقره بوده، 43 میلیون سکه بوده، الان شمشه شده 140 میلیون، سکه شده 90 میلیون. هر کی به جای سکه رفته شمش خریده، یه دونه سکه تمام داره، یه نه ربع براش جایزه افتاده، یه نه نیم. یعنی اگه 10 تا سکه می‌خواسته بخره، 10 تا شمش خریده، 5 تا سکه تمام جایزه براش افتاده. خب اینا رو یاد میگیره. تو مسائل مالی موفقیت به دست آوردن راحته، تلاش کردن راحته. مرتضای عزیزم از جمله افتخارات ماست، امین عزیزم از جمله افتخارات ماست، خیلی از بچه‌ها، علی عزیزم، هادی عزیزم، بچه‌ها تو شهرهای مختلف، تو لوکیشن‌های مختلف کشورمون، انواع اقسام پرسنل نازنین شرکت‌های بورسی ما افتخار داریم 90% در خدمتشون هستیم. خب الان متوجه شدم بابا این حقوقه با این دخل و خرجه با این شرایط زندگی نمیخونه، پس من چقدر خوبه که یاد بگیرم شریک کارخونه هم بشم، شرکت من بورسی، خود سهامش هم بخرم، شریکم بشم. خب داره موفق میشه، داره راه میفته و به اصطلاح به دست آورده. ولی اگه تو مسائل غیر مالی هم ما سرمایه گذاری نکنیم، بازنشستگی رو باختیم. پس جوونا بدونن همیشه جوون نمیمونن، مثل ما پیرمرد میشن. هر فصل زندگی گذرا و زیباست. بینش درست نسبت به آینده داشته باشید که برای هر فصلش آماده باشید.
هر فصل زندگی یه سری دغدغه باید داشته باشی که وقتی وارد فصل بعدی زندگی شدی دیگه اون دغدغه رو نداشته باشی. اگه یه چیزی ناراحتت میکرده دیگه الان نباید ناراحتت بکنه. اگه یه چیزی خوشحالت میکرده دیگه الان نباید خوشحالت بکنه. باید چیزایی که خوشحالت میکنه تغییر بکنه. پس تغییر کردن و رو به رشد بودن و وارد فصول بعدی زندگی شدن یکی از هنرهاییه که یک انسان میتونه در زندگی داشته باشه و خیلی از زندگیشون رو میبازن، چون این عدم تغییر و عدم پیشرفت و عدم رفتن به مرحله بعدی زندگیشون نمیپذیرن. دوست دارن تو همون مرحله‌ای که هستن بمونن، هی کار کار کار، مثلا تو شغلش، تو حرفش، تو پستش، تو مقامش موفقه، تو رابطه عاطفی افتضاح یفتضح افتضاح، تو رابطه با فرزندش افتضاح یفتضح افتضاح، رابطه جسمیش افتضاح، میره پیش دکتر میگه آقا هیچ کار نمیکنه، خدا نگهت داشته. میره پیش یه جای مطالعه روانشناس میگه آقا اصلا مغز برات نمونده، همه رو زدی خرج کردی تو کار از بین از این بردی رفته. میره ماشینشو نگاه میکنه دوونه، همه چیش به هم ریخته، همه چیش داغون، خب این به درد نمیخوره، گیر داده، نمیخواد وارد مرحله بعدی بشه. پس بازنشسته‌های نازنینم، یه برادر کوچک دارید، عاشقانه میتونید عاشقانه رو من حساب کنید. بابا قرار شد هر چیزی دوران داشته باشه، تموم شده این دوران. بنده عاشقانه به شما خدمت میکنم، میتونید رو بنده همه جوره حساب بکنید. با پرسنل نازنین این مجموعه آموزش بازار مالی، به خصوص بازار بورس و بازار نقره و طلا رو حرفه‌ای درجه 1 با پشتیبانی که 24 ساعت نشده پاسختون رو دریافت کنید، تجربه بکنید. اگر قائم به یادگیری هستید، اگر علاقه‌مندید به اینکه یه دفتر تهیه کنید، یه خودکار، یه ماشین حساب شارپ و یه لپتاپ، هیچ چی دیگه نمیخواد دیگه. فقط در کنار این ابزار ساده خدا رو میخوای، تلاش و همتتو میخوای با پشت کارتو، احتمالاً عینک هم میخوای، چون حجم مطالب آموزشی زیاده، سنگینه، پیش نیازم نمیخواد. از نحوه خوندن اعداد تا جمع و تفریق و ضرب به شما آموزش داده میشه تا بالاترین سطوح تحلیلگری و تصمیم گیری مالی. در بعد روانشناسی معاملات یکی از مراکز مرجع آموزشی در سطح کشوریم. در بعد تخصصی آموزش بورس یکی از مراجع تخصصی در کشور خدمت رسانی میکنیم زیر پرچم آموزش پرورش. روی ما همیشه همه جوره میتونید حساب بکنید. اگر بخواهید منطقی ددلاین زمانی بذارید، یه مبلغ کم بذارید، خاکخوریشو شاگردیشو نزد بازار نزد پروردگار انجام بدید، به مرحله استادیش میرسید. ما افتخار داشتیم تا به امروز اساتید بسیار زیادی رو پرورش دادیم که در حال حاضر خدمت رسانی به جامعه میکنن. شما رو هم به مرحله استادی میرسونیم. کاری میکنیم که تو این حرفه، تو این پیشه آدم موفقی باشی و همیشه سرت بالا باشه. اگر تا به امروز تصمیماتی گرفتی که لزوما درست نبوده، فدای سرت، گذشته رو درس بگیر، فراموش کن. از این به بعد روی خودت و خدای خودت فقط حساب کن. تلاش بکن، پشت کار داشته باش. یه برادر دلسوز و کوچک داری، همیشه میتونی روش حساب بکنی. قدم به قدم همراه شما هستیم. انگیزه ما و هدف ما دیدن موفقیت شما نازنینانه. پله پله مهارت‌های موفقیت رو طی بکنی، کیف کنی و لذت ببری. فقط سوال فلسفی خیلی نپرسی. شوخی میکنم، هر سوال فلسفی دوست داری بپرس. عجله نکنی، طمع نکنی، ره منطقی رو یک شبه نخوای طی بکنی. دندان طمع رو بکش. یک کلمه سه حرفیه که هر حرفش سولاخ داره، میتونی بیفتی داخلش. یک عمر لذت ببر. هیچ موقع دیر نشده. افراد بسیار بسیار موفق در زندگی بالای 60 70 80 سال دستاوردهای اصلیشونو به دست آوردن. الگوی موفقیت ما در بازار بورس آقای وارن بافته که موفقیت اصلیشو از سن 60 سالگی به بعد ایجاد کرده. در سن 94 سالگی در سال گذشته بازنشست شده و در حال حاضر هم در حال سخنرانی و صحبت کردن و کتاب نوشتن و جزوه نوشتن و اینجور مسائل هستش که من واقعا یکی از الگوهای موفقیت در حال حاضر در کره زمینی که به وجودش افتخار میکنم و تمام کتاباشو مطالعه کردم، مقالاتشو دیدم. افراد موفقی که داخل کشورمون اینقدر زحمت کشیده، اساتید نازنین، نزد همشون شاگردی میکنیم. یه دانشجو همیشه قائم به یادگیری و موفقیت.
بهترین ها براتون نصیبتون بشه. امیدوارم یه بازنشستگی نه یه بازنشستگی خوب داشته باشی، نیلبک بزنی کیف کنی. با خدا باشید و بهترین ها نصیبتون بشه عزیزم.